نورین، یه زن بعد از ازدواج باید خیلی فداکاری‌ها بکنه. بعد از ازدواج خونه و شوهر همه چیز یه زنن. دیگه رویایی در کار نیست. فکر میکنم که جز مادر شوهرت فریدم توی این توطئه دست داره. حتی مطمئنم همه چی طبق برنامه پیش میره. مدت هاست دارن روش کار میکنن. نوشین خودش همه چی رو تو روی من گفت. اما نمیخوام با شک کردن به فرید مدیون بشم. منم همه چی رو به خدا میسپرم. نمیخوام به کسی چیزی بگم نورین. هرچی خدا برام رقم بزنه رو قبول میکنم. باشه، من دیگه باید برم، حسابی دیرم شده. مواظب خودت باش. همچنین. خداحافظ. مرسی که اومدی. ببین دختر، بیا اینجا. بله خاله. من خوب میدونم هدفت از اینجا اومدن چیه. پس دیگه نیا. جانان دوستمه خاله. میتونم بپرسم چرا به اومدن من اعتراض داری؟ چون از اونجور دخترها خوشم نمیاد. دخترایی که به اسم دوست میان و خانواده رو به هم میریزن. حتما سوء تفاهم شده. من فقط میام اینجا جانان رو ببینم، همین. اما من خوب میدونم برای چی میای اینجا. فقط میخوام بهت بگم دلم نمیخواد پاتو بذاری اینجا. میتونم یه چیزی بپرسم خاله؟ مادر رحیم زنده نیست و شما جای مادرش هستی. پس چرا باهاش دشمنی میکنی؟ ببخشید؟ تو کی هستی که بگی من چی کار کنم و چی کار نکنم؟ گم شو، دیگه اینجا نیا. اینجا خونتونه. میتونید نذارید بیام اینجا. اما قبل از رفتن یه چیزی رو بهتون میگم. من عمرن نمیذارم جوری بشه که شما میخواین. رحیم عزیزم، نمیدونم تو و نورین چقدر دوستای خوبی هستید، اما هر وقت این دختر میاد اینجا ذهن جانانو خراب میکنه. خودت که شنیدی چی میگفت. نه رحیم، من هیچی نورین ازت خیلی ممنونم که میخوای تو این موضوع به من و جانان کمک کنی. اما ازت میخوام اینم بدونی که بهتره تو کارهای شخصی ما دخالت نکنی.